Yes. It only took 40 years. هنوز 5000 ساعت پلی ندادم که متاسفانه بتونم یه نظر کامل کلی تازه راجع به بازی بدم، ولی خب اونقدری که بازی کردم و با توجه به اینکه مانستر هانتر هم بگینگی ترند شده و میتونه با نسخه جدید ترند تر بشه و از طرف دیگه ندیدم تو کامیونیتی ایرانی هیچ کس راجع به مانستر هانتر صحبت کنه، گفتم بعد نیست یه فرست ایمپرشن از گیم بهتون بدم و حتی اگه اونقدر بازی نکرده باشم اونقدی مانستر هانتر رو دنبال کردم که بتونم حس میکنم این ویدیو رو درست کنم. و از الان بگم که اگه آردی راجع به بازی میدونید قراره یک سری حرفام تکراری باشن به شدت و کلیشه‌ای، چون میخوام در نظر بگیرم مخاطب اونقدر راجع به گیم نمیدونه و بعد شروع کنم صحبت کردن. و قبل از اینکه بخوام راجع به اثر صحبت کنم میخواستم به کمکش راجع به ریسایکل کردن کانتنت ها و اسست هایی که دوباره استفاده میشن صحبت کنم و میدونم اشاره کردم، ولی اجازه بدید که بندازم عقب. و اوکی، مانستر هانتر اصلا چیه؟ خیلی ساده است، به اسمش خلاصه میشه مانستر هانت کردن. چیزی که از دور ساده به نظر میسه اما وقتی وارد جزئیاتش میشید انقدر دیوونه کننده است که میترسید از اینکه چطور میشه انقدر کانتنت رو توی اثر جا داد و دوست دارید ببینید اصلا نسخه قبلی چطور بوده. چون اگه از سری بیخبر باشید فقط فکر میکنید که رایز و ورد دیگه، در صورتی که این دو نسخه از نسل پنجم مانستر هانتر حساب میشن و با مانستر هانتر وایلدز قراره وارد نسل ششم بشیم. بازی جوریه که هر نسخه حس متفاوتی داره، حتی اگر همون هدف اثر قبلی رو دنبال کنه، و از نظر کانسپتی و خیلی چیزا کلیتی با اینکه یه چیز هستن، تو تجربه تغییر یه چیز تو بازی میتونه انقدر تفاوت ایجاد کنه که باعث میشه مانستر هانتر یه کمیتی خیلی تقسیم شده ای داشته باشه تقریبا. و هر نسخه جدیدی که میاد طرفدارای نسخه قبلی از اون خوششون نمیاد، هرچند که هر کدوم تو هر کاری که میکنن تقریبا یه بنگرن. حالا که انقدر بازی فرق میکنه واقعا دست شماست که نگاه کنید با کدوم میتونید بیشتر ارتباط بگیرید و برید سراغش. و جالبش اینه که گرافیک اگه اذیتتون نکنه بازی قدیمی هم انقدر خاص هستن که برید و لذت ببرید، حداقل از نسل 4 به بعد. اما یه ذره میخوام بحث ببرم تو دیزاین توری. نظر کارگردان و تیم پشت مانستر هانتر راجع به اثر و امضاش چیه؟ بدونم بگم تا بتونم بحث رو بعداً جلوتر پیش ببرم. همه گیم ها از نظر گیم لوپ به یه شکلی میرن جلو تقریبا، اما چیزهایی که تو بازی امتحان شده صرف یه گجت یا چطور اکسپلور کردن کل اون تجربه رو طور تغییر میده که باعث این درگیری بشه. یه بخش هم باز با اون درگیری فانتزی و ریلیستیک بودن است، خاکی یا فضایی بودن اثر، و این نسخه پورتبل یا اینکه مثلا مینه. حالا این قضیهش اینه که دو تا تیم دارن رو مانستر هانتر رو کار میکنن و یکیشو همیشه میگن پورتبلا، یکیش اون سری اصلیه که اون پورتبلا معمولا سریعترن، اکسپریمنتال ترن و خب خیلی میگن رایس الان مثلا اون نسخه پورتبل، برای همین اصلا حسابش نمیکنیم ما. که حالا وارد این چیزا نمیشم، با کمک راتا و اون ویدیوش که شیر دادم و زحمت سرچ بیشتر رو به خودم ندادم، یک سری کدها رو تکرار میکنم که اگه خودم رو جای دیگه پیدا میکردم فرق نمیکرد، در اصل اون کد اون طرف که عوض نمیشه. anyway طبق اینترویویی که از دایرکتور سری فوجیاکو کانامه هست اینطور نقل قول میشه که ما اول تو سرمون داشتیم این قراره یه گیم فانتزی باشه و دنبال گیرهایی بودیم که به همون دنیای جادویی و ماجیکال بخوره. خود دنیا به کل فانتزی بود و منطقی در میمد و شک دارم هیچ کدوم از ما فکر میکردیم که اثر انقدر آنالوگ بشه. و از طرف لید دیزاینر کامبه تومونوری اینطوری میگه که وقتی سوال رو از خودمون پرسیدیم که واقعا مانستر هانتر چطور گیمی باید باشه، لحظه‌ای بود که به کلی به سیستم ماجیک فکر کردیم و تو کانسپت های مووی های اولی که ساختیم تو اون فیلم ها مانسترها همیشه خیلی جنریک یا عملا یک سری مانستر فانتزی سطحی بودن صرفاً، مثلا اژدهای قرمز، و اینطور چیده بودیم که اون اژدها از اعماق ویرانه های باستانی بیرون اومده. در نتیجه گیم به تنهایی اصلا کانکشن قوی با طبیعت نداشت در ابتدا. اینجا یه استوب میزنم و به جای کدها راجع به اکولوژی و سیستم بازی باهاتون صحبت میکنم. ببینید اصلا وجود این بازی سه جا دیوانه کننده است، چه به عنوان یه گیم چه حتی یه مستند. و اون کسی که بازی رو تجربه کردن احتمالاً حرفامو خوب متوجه میشن. بازی به شدت طبیعتی زنده رو در خودش جا داده که شما هر چیزی که میبینید به معنای واقعی هر چیزی که میبینید میتونه به کارتون بیاد و طبیعت بازی با خودش درگیر. یعنی اینطوری بهتون بگم که من یه باس به خصوصی 6 بار زدم، بار هفتم یهو ایمم میسرفته، زدم خورده به ریشه درخته، بعد سنگا ریختن، بعد اون سنگا ریختن رو اجدا، بعد آب اومده، آب اینا رو برده اون لیر پایین مپ، اصلا چیز عجیب غریبی. بعد اینا افتادن اونجا زمین ترکیدن، یه جای دیگه از مپو باز کردم و حتی اینو
متوجه هم نشدم، یعنی اصلا یه چیزی که کاملا میتونید از کنارش رد شید و هر چند که رندوم جنریت نمیشه مپ و چیزها یک اسپان پوینت مشخصی دارن، یک سری چیزها مشخصا دیزاین شده و قرار نیست چیز جدیدی بهتون ارائه بده و تاش 5-6 تا راه مختلف هست که باش بتونید اینتراکت کنید، انقدر بعضی جاها اون مپ پیچیدگی به بازی میده یا رفتاری که اون کریئتورها دارن که هیچ وقت از اون گیم لوپ خسته نمیشه. راجع به طبیعت داشتم میگفتم، یعنی اینجوری که شما اگه یه مورچه تو بازی میدید داره حرکت میکنه، مورچه اونا رو میتونید کپچر کنید. اگه میدید یه گل به خصوصی هست میتونید برش دارید. هر چیزی هم که برمیدارید بلا استثنا به دردتون میخوره و برای همین اینجا خسته نمیشم از اینکه بخوام لوت کنم همچین چیزایی رو، برخلاف یک سری بازی ها. یه سری مراحل هم الان که فکر میکنم نیازه که این ترک داشته باشید با طبیعتی که جلوتون قرار میگیره، ولی خب همه جا رو بهتون نمیگه و وایلد لایفی که داره هم خودش جای تعریف داره. هرچند همشون میگم یک سری پترن مشخص دارن، اما به شدت اینتراکت کردن باهاشون جذابه و یک سری جاها یک سری رفتارهای اینا رو شما نمیبینید و برای همین بعضی فقط از دور میشه نگاه کنید اینا هم چیکار میکنن و حتی میتونید این مانسترها رو با هم درگیر کنید اگر خیلی خوب همه چی رو با هم مچ کنید. شاید اولش نه، اما به اندازه کافی که وقت میذارید اتفاقات متفاوتی رو میتونید ببینید بیفته که براتون به جذابیت بازی اضافه میکنه و به بازی این اجازه رو میده که یه انمی رو 100 بار بذاره جلوی شما تا هانتش کنید و خسته نشید راجع به این زیاد هانت کردن یا رپتیتیو بودن چیزها و کلا اون گیم لوپه. حتی راجع به بیلد هم جلوتر صحبت میکنم چون خیلی مرتبطه این گیم لوپه به بیلد و اینا و اینکه بتونید پروگرس داشته باشید تو بازی از یک جا به بعد. حالا جالبش اینه حداقل واسه مانستر هانتر ورلد اینجوریه که خیلی باید وقت بذارید. چرا؟ فرض کنید دیدید یک سری باسا 2 دقیقه طول میکشن، حسه یه باس 20 دقیقه‌ای رو میدن، 1 ساعت درگیر یه باسید فکر میکنید 10 ساعت اونجا دارید بازی میکنید. اینجا واقعا 20 دقیقه 30 دقیقه با یه باس درگیرید و تازه تایم لیمیت 50 دقیقه‌ای هم دارید معمولا. اینطوریه که مثلا شما افتادید دنبال مانستر، به دنبال شکارش هستید، ممکنه یه لحظه یه مانستر دیگه بیاد شکار شما رو بکنه غذای روزش، بعد با جفتشون درگیر شید یا مثلا ممکنه غذاتون رو برداره ببره و بیافتید دنبالش. وای من باید بیافتم دنبال این، من باید بکشم، چون به اون ریسورسه، به انجام دادن اون کوست نیاز دارید. یا میتونید لحظاتی شاده بشید میگم مانسترها میافتن به دنبال نژادهای دیگه و 10 تا مانستر کوچیک با یه دونه گنده چطوری درگیر میشن برای مراقبت از تخمی که اونجا قرار داره و شما به طرز بامزه و احمقانه میتونید از درگیری اینا استفاده کنید و نه تنها از دمیجی که میدن به هم استفاده کنید، اون تخما رو بذارید کمپتون و پول در بیارید، یه غذای خوب درست کنید، یه گربه براتون غذا درست کنه. پر از جزئیاته و به محض اینکه توی بازی میافتید اینجوریه که بگه خب که احتمالاً خب چیزی نداره دیگه، همون مانستر هانتینگ یه جا باید بورینگ میشه. انقدر بهتون کانتنت میده که لذت میبرید و حس اوورولم شدنم نمیده. اینش عجیبه یکم، به خاطر اینکه اینجوریه که اوکی من 1,000,000 کانتنت دارم ولی اونطوری نمیکنم که تو به همه اینا نیاز داری، به همه اینا باید اینتراکت کنی یا از همون اول همه اینا رو بذارم جلو دیوونه شی مثل یک سری MMO. هرچند که یه سری جا با همین توتوریال و چیزایی که دیگه جلوتون قرار میذارم گیر دارم جلوتر راجعش صحبت میکنم و خب با اینکه میگم پر از جزئیات و کانتنت و سورپرایزتون میتونه بکنه، به خصوص که اگه تجربه اولتون باشه، از طرفی هم کل فوکس و محتوایی که ارائه میده همونه، باید بتونه که توش خوب باشه. تصور اولیه که من از بازی داشتم جدای از رایس کلن اینطوری بود که مانستر هایی که به شدت پترن های تلگراف شده دارن و میشه حالت باس راشتوری با اینا درگیر شد و لذت بود. اما هرچی جلوتر میرفتم تو مصرف محتوا و بیشتر راجع به مانستر هانتر رو میدونستم و مخصوصا که الان ورد بازی کردم، اینم که نه انقدر چیز میز هست که اصلا میتونه بترسونه واقعا و آره اون پترن های تلگراف شده رو داره، در کنارش 20,000 تا چیز دیگه هم داره. برگردیم سر کتا تا حالا به این حرفا من به موقع برسم، چون نیاز دارم با این کت ها یک سری حرفایی رو بزنم که تکرارشون نکنم بعداً. امیدوارم اسمش اشتباه نکنم. ایدایان به عنوان استریتور کل سری و دیزاینر اینطوری میگه که هر مانستر یک سری ایده های مختلفی رو توی طراحی خودش جا میده برای اینکه بتونه به پلیر یه حس بهتری از اون مانستر بده و اینکه چطور اون مانستر تو دنیای بازی زندگی میکنه. برای مثال جوری که دست لاگومبی طراحی شده کمک میکنه به خود اون مانستر برای گلاید کردن و در این حال میتونه هدف دیگه از نظر گیم پلی داشته باشه که رزिस्टنت باشه به دمیج. من رو خیلی خوشحال میکنه اگه ببینم پلیرها از خودشون سوال بپرسن و فکر کنن چرا پارت های مختلف مانسترها اینطور دیزاین شده در حالی که بازی رو دارن تجربه میکنن.
و مشخصا حدس زدید اگه محتوا دنبال کرده باشید. من اینجا میتونم یه بحث رو باز کنم و بگم چطور این تلاشی که میشه برای اینکه چیزها ریالیستیک باشن باعث میشه مخ مخاطب جوری دیزاین بشه که نظرهای اشتباهی بده و حتی درک اشتباهی از ریالیسم و باعث میشه اینقدر بحث‌ها مختلفی بشه سر اثر. و خلاصه میکنم به اینکه در فرم محتوا آرت و کلا هر چیزی که خلق میشه معمولا آثار سعی میکنن باورپذیر باشن، نه ریالیستیک. اینا خیلی متفاوته. اونقدر باورپذیر که به نظر واقعی بیان. یک سری چیزها واقعا دروغی بیشتر نیست. ریالیستیک بودن، یک سری مفهوم‌های به خصوص رو داشتن. این رو تو فرم‌های مختلفی از محتوا می‌شدید و پیشنهادم اینه راجع به این قضیه سرچ کنید که چطور یک سری جاها برای مثال یک انیمیشن، نقاشی میتونه در حالی که فیزیک و همه چی رو زیر سوال میبره برای اینکه گود لوکینگ باشه باورپذیری خودش رو هم حفظ کنه. معمولا میبینید تو آثار که فانتزی ترین چیزها هم منطقی برای چیزها پیدا میکنن، حتی اگه ساختگی برای اون دنیا باشن. و مانستر هانتر هم که خیلی خاکیه و کاملا سیستمی داره که با طبیعت درگیره، مشخصا میتونه یک سری بحث‌ها را بندازه راجع به همین قضیه، سر تصمیم‌های مختلفی که میگیره تو آثار مختلف، یا حتی تو یکی از اونها برای مثال چطور این انوایرمنت، طبیعت و جونورها جهش میکنن و تبدیل میشن به اون چیزی که میبینید توی مانستر هانتر. اولین چیز این شکلی که باش خودم برخورد داشتم تقریبا آره دیگه میشه گفت میتونم ربطش بدم به گریت جاگراس اگه اشتباه نکنم. و الان تصویری که تو صفحه بهتون نشون میدم حتما کنن یا دلیل یک سری چیزها نیست، اما تصویری که برای نشون دادن اون دیزاین چویس ها و اینکه اوکی اینا میخواستن چیزها میک سنس کنه تقریبا و اون باورپذیری که جلوتر گفتم رو داشته باشن، مثلا همچین کارایی کردن. حالا که اینا رو گفتم بریم سراغ کامنت یکی از استف‌ها و اینکه چی میگه راجع به دیزاین مانسترها و مشخصا کوتاهی که میگم رو یکم خلاصه میکنم یا به اون نکته اصلیش اشاره میکنم. دقیق کلمه به کلمه ترجمه نیست، اما حس نمیکنم مفهومشون رو تغییر داده باشم. سعی میکنم تمام کوتاه رو هم روی صفحه بذارم اگه فراموش نکنم. تو تمام طراحی‌ها مجموعه‌ای از تصورات از پیش تعیین شده هست در مورد حرکت و موومنت هایی که یه مانستر میتونه داشته باشه و اگه بخوایم یک سری کارها رو انجام بدیم، پلیرها حقیقت اون مانستر و طبیعتی که براش تعیین کردیم رو نمیتونن قبول کنن. پس برای همین ما وقت خیلی زیادی میذاشیم روی طراحی استراکچر استخوان‌های مانستر یا حتی گوشت و پوستی که روی مانسترها میذاشتیم و اینکه چطور اینها رو هم سوار میشن. و میتونه خیلی سخت باشه که تصور کنی چطور میتونی همچین کاری رو برای یه موجود فیکشنال بکنی، اما وقتی به طراحی ها نگاه میکنم میتونم بگم پیشرفت کردیم، خوشحالم و بلا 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 بلا. و این بلا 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 میگم یه مقدار حرف از این عزیزان رو خلاصه میکنم، میگم دلیلی بر بی‌احترامی به تمام کارهایی که کردن نیست یا اینکه حرفشون اهمیت نداره. اگه اهمیت نداشت اصلا اشاره نمی‌کردم، چون صرفا از اعضای مختلفی کوتاه مختلفی هست که میتونه یه سری شبیه هم باشه یا اون پوینت تکراری و کلیشه‌ای باشه، سعی میکنم مثلا یه سری چیزا رو حذف کنم. و از اون طرف چون صرفا ترجیح میدادم به جای اینکه یک سری حرفا رو که کلیشه‌ای و تکراری هم هستن راجع به بازی تکرار کنم، کد و اون دیزاین چویز هایی رو به تصویر بکشم که خودش میتونه به تعریف اثر و اینکه چرا جذابیت داره کمک کنه. و نظر من حتی همین نشون بده که چطور انقدر توجه به این چیزها برای باورپذیر کردن یک چیز فیکشنال میتونه اثر رو تو یک مسیر از قبل طراحی شده قفل قرار بده که فرصت استفاده از ایده های عجیب و غریب نداره به خاطر استراکچری که طراحی کرده، یا چطور امضاشو از دست میده، چطور مردم با این ریلیستیک بودنه ارتباط برقرار میکنن یا نمیکنن و این حرفا. ولی حداقل از طریق همین کوتا متوجه میشیم چطور تمام کسایی که رو اثر کار کردن تونستن خیلی خوب این المان ها رو با عنوان گیم پلی توی بازی جاگذاری کنن و چطور تاثیر میذاره روی اینکه چطور ما اون مانستر رو شکار کنیم. یا اینکه مثلا میگم اگه زیتزیاکو اگه فلش میزنه میره تو جایی زندگی میکنه که انوایرمنت دور برش بتونن فلش رو رفلکت کنن و اون فضای امن فقط پشت مانستر نباشه و حالات مختلفی که میشه این مانستر رو کپچر کرد یا شکار کرد، یا چطور میشه از این چالش بیشتر بشه یا کمتر بشه. و جدای از خود مانستر طبیعت و همه چی دست به دست هم میدن تا اون تجربه رو بسازن که خب واقعا عالیه. و از همین کوتا هم میبینیم که چطور دقیقاً این اثر یه سری جا اون فرم ریلیستیک بودنه رو میشکونه، میاد یک سری کریچرهای مختلف فانتزی رو به مرور میذاره جلوت که بگی اوکی میتونه جلو چشم باشه که بعداً یک چیز دیگه بهت بده و اون باورپذیری رو ازت نگیره که همچین کریچر جاش توی این دنیا نیست.
اینم بعد از خودم اضافه کنم که این ریلیستیک بودن یک سری جا باعث میشه سورپرایزهای اثر جذابتر باشن، حتی چون به جای اینکه یه دنیای فانتزی باشه با کلی موجود عجیب و غریب، یه دنیای واقعی با موجوداتی که میتونن فانتزی باشن. و برای همین دقیقاً همونطور که تو تصویر گذاشتم صحبت فوجیوکای عزیز رو، همین اتفاق برای من مخاطبم میفته. یهو اون موجود رو که میبینم میتونم یا بگم این چرا این شکلی اینقدر فانتزیه، یا از جذابیتی که داره و سورپرایزش لذت ببرم. و اتفاقا موجودای ریزی درشتی که تیکه تیکه بازی بهتون نشون میده باعث میشه واقع پذیری بازی به کل بیشتر بشه و وجود یک سری مانسترهای دیگه یهویی یا اوت اف پلیس نباشن، که راجع به همین هم کد دیگه هست که روی تصویر میذارم، یه خودتون بخونید دیگه. که برای همین میگم صرف خوندن کدها کافیه برای اینکه من نخوام اصلا چیزی اضافه کنم یا بگم، چون هیروچی ناگاکی مانستر دیزاین جنریشن سوم اگه اشتباه نکنم اینطور میگه که کروا ناندا مانستو هانتا. عذر میخوام من یه لحظه دماغم میخوارید، اون طرفم کسال بازی میزد بالا. برای تایتل های مانستر هانتر من سعی میکردم بتونم این حس رو تداعی کنم که این مانسترها چطور میتونن توی این دیزاین و دنیا زندگی کنن و این تمی بود که دنبال میکردم، به جای اینکه صرفاً سعی کنم با حال درشون بیارم. این امضا یا مقامی بود که بهشون میدادم به عنوان وایلد کریچر و البته المنت هایی رو بهشون اضافه میکردم که بتونن توی یک گیم هم قرار بگیرن. و خب حالا اگه خیلی گیر باشین دنبال امضا باشیم، خیلی قبول دارن این چیزی که گفتم میشه امضای مانستر هانتر. مانسترهایی که حول محوریت کل اینوایرمنت ساخته میشن، همه چیشون فکر شده است و صرفا یه محیط باز که توش یه دایناسور هست داداش کلی پترن هم داره نیستن، که خب چون بعضی نسخه مانستر هانتر اینطوری نیستن خب خیلی دوست ندارن. چطوریه که یه کریچر از دریاچه استفاده میکنه تا در برابر بقیه کریچرها مخفی بشه، از گل استفاده میکنه تا در برابر خورشید از خودش محافظت کنه و عملاً هر چیزی که تو بازی هست برای صرف بازی و قشنگی نیست. کریچرهای اونجا یاد گرفتن چطور با اون شرایط خودشون رو وقف بدن و به برتری خودشون استفاده کنن و اینکه همه اینا چطور با هم اینتراکت میکنن قضیه رو خاص میکنه. و حالا اینجا جالب میشه که اگه هر کدوم از اونها برداشته بشه دیگه اثر امضا نداره، که خب قبول ندارم. یک سری نظرها خیلی رادیکالن ولی متوجه بعضی هم هستم. اگه خلاصه توی خط میگفتم مانستر هانتر همون سولز لایک فقط هر باس وایلد کریچر و همشون طبیعت هستن، ناراحت میشدید؟ چون تمام حرفایی که زدم برای این نیست که بگم دیگه این کار انجام نمیدن یا امضاشون بده، اگه این کار نکنن این اثر بده، اون کار رو اضافه کنن دیگه اثر خوب نیست یا بهتره. و حتی راجع به همین هم کت دیگه‌ای هست که باز تصویر میذارم. و تا همینجا حس میکنم کافیه. به چیزهایی که اشاره کردم راجع به اینکه چطور اون دنیا طراحی شده، امضای مانستر هانتر چیه، حالا اگه بخوایم بهش اهمیت بدیم، و راجع به اینکه چطور مانستر هانتر مخاطب خودش رو تقسیم میکنه با ریلیز هر اثر، ترجیح میدم برید ویدیو کامل خود رات رو ببینید. هرچند که الان نصفشو من برداشتم با این کتا عملاً، ولی خب میتونید اونها رو اسکیپ کنید. رو مشخصا گفتم جلوتر از اون ویدیو کمک گرفتم تا این کتا رو در بیارم. And there are clear exceptions to all the things that I've said. But generally, it is the case that the games differ in the ways I've described. With all of this context, it should be easy to see why there's so much online contention between fans on which direction the series should go. Radically different art direction and gameplay changes between releases will generate wildly different interpretations of what Monster Hunter is and what it should be. When Monster Hunter World released, it was and continues to be its best-selling game of all time. It jettisoned the series into the mainstream. It's no exaggeration to say that most players were new players that had never touched the series. People that had been with the series for a long time and understood this difference between mainline and portable game were the minority. And so when Monster Hunter Rise was released, it appeared as a departure from everything World had set out to do. Even now there are a huge number of Monster Hunter World fans that actively dislike Monster Hunter Rise. And even if they didn't outright dislike Rise, they certainly didn't want it going further into the Rise direction. They wanted the next Monster Hunter game after Rise to be more like Monster Hunter World. The real source of this conflict, I think, is that it wasn't clear that Capcom and Monster Hunter would continue in this mainline portable direction. The release of World began the 5th generation of Monster Hunter, and it changed so much so drastically that it made the future uncertain. There was a fear that Rise represented the permanent future of Monster Hunter as a whole,
that the games would become much faster, less realistic, less interested in the monster ecology, more interested in rushing you from one fight to the next, and less interested in the preparation and hunting simulation aspect. Now that the trailer for Monster Hunter Wilds confirms that it is in fact Monster Hunter 6, and that they are going to keep the mainline portable distinction, I suspect that the World and Rise fans will have less to be antagonistic over. پس تا اینجا میدونیم مانستر هانتر چیه و میدونیم هم که من هم مانستر هانتر رایز و مانستر هانتر میدونم هم وردو که راجبشون باز آخر ویدیو یه بار دیگه صحبت میکنم. به خصوص که رایز رو بازی نکردم، شاید حتی وردم عملا بازی نکردم دیگه، 30-40 ساعت گیم پلی که اونقدر چیزی نیست، اما به لطف علاقه‌ای که خیلی از دور به بازی داشتم بیشتر از 4-5 سال راجع به بازی محتوای مختلفی و مصرف میکنم و الان که خودم تجربه کردم چه 10 ساعت چه 100 ساعت حس نمی کنم که حرفام الان بخواد تفاوتی داشته باشه و الان که خودم بازی رو تجربه کردم میبینم یک سری چیزها بیشتر آزارده دهنده تر یا جذاب ترن که اصلا با دیدن ویدیو متوجهشون نمیشدم و از طرفی هنوز حدسم اینه که با تجربه بیشتر بازی اگه به همون 100 ساعت هم برسم احتمالا خیلی ریز یک سری جاها نظرهای متفاوتی داشته باشم. اوکی، الان هر چیزی که میخوام جلوتر بگم در راستای حرفی که الان زدم نیستن و یکم میتونن شاخه به شاخه باشن، ولی خب دیگه وقتشه که ویدیو رو کم کم تموم کنم. استارت بازی همزمان امیدوار کننده ترین چیز و ناامید کننده ترین چیزه برام. حالا بهتون میگم چرا. اولا اینکه چقدر خوب دنیاشو نشون میده و اینترودوس میکنه خودش رو، در عین حال چقدر اذیت میکنه سر توتوریال ها. اما سر اون اینترودوسه به خاطر این میگم که شما روی کشتی یهو یه چی میزنه زیر کشتی، ببینی مانستر اندازه یه دونه جزیره، بعد میگی باشه ما اینو میتونیم هانت کنیم. هولی امکان نداره یه دونه مانستر که بشه ازش کلایم کرد انقدر گنده باشه قراره چی باشه. و به مانستر میرسید، کل مانستر نیست که سنگ بزنید مثلا یه چیز اصلا با اون حال نکردم، مهمم نیست، اشکالی نداره. جدای از اون هر چیزی که بازی بهتون در اختیار میده و هی به مرور بهتون نشون میده اصلا حس اینو نمیره که هنوز تو توتوریالم. حالا به خاطر همین توتوریالو گفتم، چون احتمالاً دیدی که چقدر میم سر بازی شرق هست، چقدر توتوریال هاشون طول میکشه و رفیق من بعد 300 پلی دادن میگه هنوز مطمئن نیستم توتوریال در اومدم یا نه، چون معمولا این حسو میدن که آقا انقدر چیز میزه هست که نیاز به فضا داریم برای یاد دادن چیزها و خب به مرور هم چیزهای مختلفی یاد میگیرید. ولی من اولش خیلی بیشتر از یکم اذیت شدم سر اینکه توتوریالم نخوندم، همینجوری بازی استارت زدم، میخواستم با دوستم کوآپ برم، بعد اصلا مچ نمیشه، کوآپش که اصلا افتضاحی، واقعا افتضاحی. یعنی اگه فقط برای کوآپ میخواید برید میرید مانستر هانتر رایز، به جهنم که ورد چقدر بهتره تو اون چیزایی که میخواید یا نمیخواید، همون به خاطر کوآپش هم که شده برید رایز، یا نه وایسید وایلدز اون موقع برید. امیدوارم اونجا دیگه مشکل کوآپ نداشته باشه. و حالا سر این توتوریال نخوندنه واقعا داشتم اذیت میشدم، اینطوری بودم که نکنه چیزی دارم میس میدم، به خاطر اینکه بازی رو میرفتم جلو میتونستم برم جلو، اوکی بود، اون بیسیکا رو متوجه شده بودم. ولی بابا مگه من دارم کتاب میخونم؟ اولش هم میخوندم و اینجوری نبود که نه دیگه رفتم تو بازی درجه توتوریال نمیخونم، نیم ساعت خوندم میدم تمام نمیشه، یه میشه میرفتم میدم 20 تا توتوریال دیگه، یه توتوریال دیگه میداد 7 صفحه دیگه، خسته شدم که رد کردم. ولی به مرور که جلو رفتم هر جا که نیاز بود یکی یکی چیزها رو یاد میگرفتم و راحت ترم تو ذهنم ثبت میشد و یه سری جای اینطوری بود که انگار با سرعت 100 تا داشتم رانندگی میکردم، بعد هر از گاهی یه توتوریال میدم میذارم بغل جاده میخونم، میشد دنده عوض کرد. من خیلی داشتم حال میکردم که نگو تازه میشد بیشتر حال کنم، یه همچین حسی میده توتوریالش. اما حداقلش اینه به عنوان اولین گیم که اینقدر ورلد واید منتشر شده و یکم هم وسترنایز شده، نمیاد از کانتنتاش بزنه یا به بهونه اکسسیبیلیتی چیزها رو حذف کنه، کلی چیز هست که باید منیجش کنید. و اگه بخوام استارفیلد توری بهتون بگم، اینجوری نیستش که 30 ساعت اولو که برید از اونجا به بعد اوکی میشه، نه، از لحظه‌ای که تقریبا بازی رو شروع میکنید همینجوریش تجربه اوکیه، از 1 ساعتی به بعد این تجربه بهترم میشه. اصلا بذارید راجع به مپ صحبت کنم.
اصلا یه مپ انشین فارست این گیم به تنهایی خودش یه دنیای مجزاست. انقدر تو هم گم میشید و سرچ کردم مطمئن باشم که اینو بگم که اون کسی که 5000 ساعت هم بازی کردن مپا حفظ نیستن و اصلا باورتون نمیشه که چطور یک سری جا رو میشه پیدا کرد. از یه سوراخ میرید تو، از یه جا میپیچید چپ، بعد دوباره پشتتون نگاه کنید، بعد این میمون میپرید اونور شاخه ها، بعد 5 حرکت دیگه هم میزنید، یه لیر دیگه از مپ باز کردید. این اندازه هورایزن توش چیز میز هست. و از طرفی بحث هست که اوکی اونم خوندم و متوجهم که رایس چرا بیشتر حال میده، ورد کمتر حال میده، یا یه سری بحثا که آها به خاطر همینه که خیلی مپ بد دیزاین شده، که وارد چیزای این شکلی نمیشم. نه اینکه بپیچونم، بهش اشاره میکنم که گفته باشم مخالفم من. شاید ویدیو گیمی نباشه یک سری مپ ها، یا اونقدر مشخص نباشه دارید چیکار میکنید و بخواید از اون سیستم فلای بازی کمک بگیرید، ولی اون حسی که باید بده رو میده و توی این قضیه عالیه. و میگم متوجهم از نظر ابجکتیو و دیزاین اون چیزی که تعریف شده، اون استراکچر، اون چیزی بهتر تعریف میشه که یک سری قانونا رو رعایت کنه. مثلا میگم مپ خودش بهت بگه کدوم سمتی بری فلان. حتی سولزا هم این کار رو میکنن، حتی که کاراکترها بهتون نگن حدوداً مشخصه و همیشه راهتون رو پیدا میکنید. ولی میگم اگر رعایت اون چیزها قرار باشه حسو خراب کنه، واقعا نه، قشنگ حس میکنید توی انشینت فارست گم شدید. و من مپ ورز رو دوست دارم، با اینکه یک سری جاها میتونه بورینگ باشه اگه صرفا بخواید بازی رو باز کنید، برید یه باس دو سه تا باس بزنید بیاید بیرون. ولی خب راجع به اکوسیستم بازی که کلی بیلداپ کردم و صحبت هم کردم، نیست دوباره یه چیزی بگم. ساده است و احمقانه، ولی خب همینی که هست. آره در نهایت خیلی برای گیم پلی فان اینجان و نه اون اکوسیستم، چون در نهایت هدف این مانستر رو بونک کنی و بهشون دمیج بدی، که درست هم هست. و اصلا برای همین انقدر طرفدار بین نسخه‌های مختلف تقسیم میشن، به خصوص رایز ورد، اون خیلی از این دیتیل ها و پروسسی که ازش رد شده اصلا برای خیلی مهم نیستن، که هیچ متوجهشون هم نمیشن و توی خود گیم هم عملا آپشناله و میتونید میس بدید. برای همین رایز میتونه خیلی تجربه بهتری باشه، حتی اکشن بهتر و فانتزی تری هم داره و کامبتش بیشتر حال میده، پس چرا که نه. و یا تو خود ورز چطور اون گیم لوپ یک سری جاها رو خراب میکنه. و راجع به این قضايا ترجیح میدم هم خودم اول رایز رو تجربه کنم، هم شما رایز و ورد رو تجربه کنید، بعد نظر خودتون رو داشته باشید. جدای از اون سراغ کامیونیتی و اینکه چه دلایلی میارن برای اینکه کدوم اثر بدتره یا بهتره و چرایی هم برید. نگران نباشید، میگم در بازی فرق میکنه، یکی اون فوکسش اکولوژیه، یکی اکسپریمنتال فلشی تره، کدوم مینلاینه کدوم پورتبله، ولی کلن هر نسخه جدیدی که از مانستر هانتر میاد یک سری چیزا روی هم اوورلپ میکنن و به صورت کلی همونه. و حالا که درگیر این بحث و اینا شدیم، بذارید اینو بگم که چرا اسم بازی مانستر مثلا اسلیر نیست، مانستر هانتینگه، چون هانت نمی کنید یک سری جا، اون پریپریشن رو ندارید توی هر نسخه. و حالا توی ورد نمیدونم، هنوز من اونقدر از سیستمایی که بازی رو استفاده نمی کنم، یا کلا جوری که ورد به مین استریم شدن گیم کمک کرد و رایس هم اکشن تر میکنه قضیه رو، همه چی رو به این سمت هول میدن که اون آماده شدن برای هانت وجود نداشته باشه. یعنی من خیلی جاها حس نمی کنم که نیاز کلی آماده بشم برای هانتی که دارم، صرفا یه غذا میخورم، استات بونس رو که گرفتم مستقیم میرم سراغ ابجکتیوی که دارم و چون نمیخوام کپچر کنم یا حوصله‌شو ندارم، اون حس هانتینگ سیمولیشنی که اکشن خوبی داره رو نمیتونم بگیرم. ولی به صورت کلی به خاطر اینکه هنوز شما میتونید برید توی بازی به یک میشن خاصی برسید، به یک کوست خاصی برسید، به یک باس خاصی برسید و بگید که آقا من اینو هیچ جوری نمیتونم بزنم. اوکی، اون پریپریشن تون، اون آماده شدن تو برای اون زدن باس میشه چطوری؟ میگید آقا من این کوست رو نرم که لول اپ نمیتونم بکنم. خب پس من باید چیکار کنم؟ اوکی، این باسه رو تا میتونم رد پاشو دنبال میکنم، راجبش تحقیق میکنم، میبینم که نقطه ضعفش اینه توی اون دفترچم، میبینم که این دمیجا رو میزنه، این کارا رو میکنه، منم که نمیتونم بزنم. خب میرم برای همچین باسی یه همچین آرموری میخوام که مثلا یه استاتی داشته باشه ضد این دیگه. الان من بخوام اینو بزنم، این متریال رو میخوام، اینو از کجا باید جور کنم؟ باید برم فلان مانستری که میتونستم بزنم و بزنم. یک سری جاها یعنی اون هانتر اینجوری نیستش که خب وسیله‌هامو پک کنم، خب آرمورم پول میدم میخرم، این یه سری حرکت‌ها میزنم و میرم مستقیم سراغ باسه. اینجوری که شما
فرض کنیم یه باس مرحله 5 هست، مرحله 4، مرحله 3، مرحله 2، مرحله 1. شما اون مرحله 4 رو میخوای بزنی، انقدر مرحله 3 رو میزنی که یه سری متریال ازش به دست بیارید و بتونید خودتون رو مرحله 3 برسونید یا یه کم حالا بهتر بالاتر 3.5 مثلا و برید اون 4 رو بزنید. 4 رو که زدید یا با همون آرمور که دارید احتمالاً 5 هم میتونید بزنید یا اون 4 رو حالا انقدر فار میکنید که بتونید برید اون 5 رو بزنید. تقریبا یه همچین فرمی داره اون هانتینگ سیمولیشنی که بهتون میگن و حداقل میگم توی فرست ایمپرشن گیم برای من اینطوری بوده. شاید بعداً عوض شش. این یه تیکه از اون تیکایی که اینجورم نمیدونم، بذار ببینم چه جوریه. مخصوصا اصلا خود اون روند هانت هم فرق میکنه. مثلا بگم تو نسخه قبلی شما باید انقدر میگشید برای خودتون تا یه مانستر رو پیدا کنید، حتما با یه رنگ چیزی بزنید تا رنگی که ازش میریزه رو دنبال کنید و بهش برسید برای شکارش. و احتمالاً اگه مقایسه رایز و ورلد شنیده باشید احتمالاً میدید که به صورت کلی اینطور گفته میشه که ورلد بیشتر حس هانت کردن رو میده و بعد بگم ورلد حس اکسپلور کردن بهتری رو بهم میده که تو همونم یه سری جا خیلی آف به نظر میاد. چون وقتی آبجکت داشته باشم یا یه چیزی رو یه لحظه ترک کنم، اون فلایرها که دیگه نمیدونم اصلا میشه خاموششون کرد یا نمیشه و سعی نکردم خاموششون کنم، هم در هر صورت میتونه منو به تارگتم برسونه یکم دیرتر یا زودتر. و چرا سعی نکردم خاموش کنم؟ چون نمیدونم چطور اون موقع میتونم مانستر رو ترک کنم. سیستم رنگ و این چیزا هم که دیگه نیست و برای همینه که مخاطب‌های قدیمی ترم از ورد بدشون میاد و کل بازی حول محوریت همین مکانیک ساخته شده و برام یک سری جا حس اون مدلی اکسپلور کردن و هانت سیمولیشن های اونطور که باید نمیسازه، که شاید دارم اشتباه میکنم. چون میگم کلن بازی اونقدر دیمندینگ نیست دیگه مثل بازی قدیمی تر. خود ورد چیزی نمیخواد ازم جز اینکه اون نور رو دنبال کنم تا به هدفم برسم. و شایدم تصمیم بهتری بوده که کلا تو نسخه رایز اصلا این سیستم پیدا کردن وجود نداره و مانستر رو کلا تو من مشخصا کجان، نه به خاطر اینکه صورت مسئله رو کلا حذف کردن. اگه قرار بود همین ورد رو تکرار کنن یا انقدر برگردن به قدیمی ها که دیگه خیلی کند بشه، همون بهتر که این کارو نکردن. و میگم دیگه ورد اوکی، برفرض که این سیستم الان بد در آورده، حالا ورد و مثل رایز کردنش میتونست مثل نسخه قبلی بکنه یا بهترش کنه؟ قطعا نه، کلا میپاچید اصلا. و اگه تو با این سیستمی که گذاشتی نمیتونی حس اون پث فایندینگ، اکسپلور، اون پروسس هانت و این چیزا رو القا کنی، چطور میتونی مپی رو دیزاین کنی که هم بشه تو شرخیت هم خسته کننده نشه، هم مثل نسخه های قبلی مانستر رو ترک کرد؟ میدونی چطور هم میشه وقت من هدر نره، هم پروسس بهتر بشه حتی اگه سریعتر نشه و آپشن‌های خیلی بیشتری باشه تا اینکه من دائما یه فلای دنبال کنم. چون اگه همون فلایا نبودن یک سری جاها من یک سری مانسترها رو پیدا نمی‌کردم هیچ وقت، یک سری جاهای مپ رو هیچ وقت پیدا نمی‌کردم و دقیقاً همینجاست که اون بحث میشه که مپ مثلا دیزاینش خیلی بده، تو بدون اون سیستم فلایت هیچ وقت قرار نبوده اونجا رو پیدا کنی، هر کاری می‌کردی. از بس یه سری جا واقعا همینقدر تو همه که خب راجع به این قضیه خیلی بحث مختلفی میشه. منم اونقدر تجربه ندارم، هر چقدر محتوا مصرف کرده باشم دقیق راجع به این موضوع صحبت نکردن و برای همینه که میگم این تجربه من اینجا اینجوری هم که اوکی میگن حس اکسپلور بیشتری میده اینجوری اونجوری، ولی من میرم بازی میکنم اون سیستم فلایو که میبینم اینم اوکی اگه برفرض اینو بشه خاموش کرد اصلا دیگه کلا میپاچم توی اون تایم لیمیت، نه قرار مپ رو حفظ کنم نه قرار اصلا هیچ نمیتونم هندل کنم. اگه روشن باشه هم که فقط کافیه یه لحظه ترک کنم یا شانسی پیدا کنم دیگه. نمیدونم توی وایز قرار چطوری باشه و خب از طرفی میپسندم که مثل نسخه قبلی همه چی نیاز به توجه بیشتری از طرف پلیر داشته باشن و همه چی اسلوتر باشه و نیاز به احتیاط بیشتر هست برای همه چی، از طرفی برای کانتنت خیلی زیادی که ارائه میدن و منم فقط نمیخوام مانستر هانتر بزنم کل زندگیم، به این فکر میکنم چطور میتونه این قضیه رو هندل کنه و دو طرف قضیه رو نگه داره. نمیگم همه رو، یه دو سه طرف قضیه رو. و مثلا میگم موقعی که آیسبورن میاد توی این بازی آرموری میذاره که کانتنت اصلی بازی رو بشه راحت تر رد کرد و با تصمیم خودتون اگه بخواید میتونید آرمور رو برش دارید، چرا که نه، میتونید اصلا بر ندارید و بازی خیلی سخت‌تر و طولانی تر میشه که به نظرم خیلی راه حل دم دستیه و فقط هم قرار نیست یک آرمور همه یه چیزای بازی رو فیکس کنه یا به بهترین حالت برسونه، ولی چند تا آپشن داشتن حس میکنم خیلی بهتر باشه برای وایدز. جلوترم راجع به این صحبت میکنم که من بازی ها رو دوست دارم که
دایرکشن های مختلف داشته باشن، یکی کند باشه و توی اون چیزی که ارائه میده بهترین، یکی هم سری باشه. اوکی اشکالی نداره. و الان همین آرمور رو مثال زدم، میتونه خیلی بورینگ کنه بازی. اگه شما متوجه نشید آرمور همینطوری بردارید خیلی بورینگ کنه و اصلا تجربه لذت بخشی نیست و فکر میکنید خیلی آسونه و اگه قراره انقدر قوی باشید و انقدر راحت برید کلا دراپ میکنید. پس تصمیم اشتباهی، خیلی باید دقت بشه سر همچین چیزایی که کل تجربه بازی خراب نشه. و یک سری جاها چیزهای مختلف این شکلی هست که فعلا گیجم میکنه و ترجیح میدم اینجا صرفا بهشون اشاره کنم، اما نمیخوام شما رو هم گیج کنم. ولی خالی از لطف نیستش که اینو اضافه کنم، هنوز اون حس هانتینگ رو از ورد میگیرید. شاید به یه روش متفاوت، ولی خب بیلدها تکرار شکار و عملا اون گیم لوپه. من بخاطر اینکه نمیخواستم جزو اون دسته باشم که 5000 ساعت بازی میکنن بعد تصمیم میگیرن تازه بیلد عجیب غریب پیدا کنن، بعد 30-40 ساعت بازی سعی کردم یکم سرچ کنم راجع به بیلد ها و به جای اینکه از 200 ساعت به بعد تازه شروع کنم مسیر گرایند کردن و فارم کردن برای چیزایی که میخوام، یکم زودتر این کارو انجام بدم که توی اون مسیر قرار بگیرم. بعد یهو فهمیدم که اوکی اون فرم از تکرار محتوا و شکار از کجا میاد، چطور باید بعضی مانسترها رو بارها و بارها شکار کنید و انقدر بتونید متریال جمع کنید که اون بیلد مد نظرتون رو در بیارید. و انقدر از بیلد ها و چیزهای خیلی زیادی که میشه انجام داد رسیدم که کلا بیخیال شدم و هیچی نگاه نکردم. گفتم بیخیال، فعلا همینطوری یه دور بازی رو تمام کنم اگه تونستم، یا جایی که خیلی گیر کردم خودم دنبال یه بیلد باشم که رد کنم. بعد اگه تونستم، حالا که مثلا توی اون لول 5 قرار دارم، برای اینکه بخوام برم سراغ یک سری بیلدا و همه چی هم آنلاک شده، میرم مثلا اون مانستر لول 3 رو میخوام بزنم. اوکی اون موقع که راحت تره وارد اون لوپ گرایند یا هر چی که هست بشم و با یک سری از مانسترها با آمار و ارقامی که میبینم، با اون دمیجایی که میبینم و آمار و ارقام بیلدم و یاد گرفتن یه سری پترنا و شوف کردن گیم پلی هم حال کنم تمام شه بره. اما جدا از هر کاری که من میخوام بکنم، خیلی خوبه که بازی این نه همه بیلد متفاوت و چیز میز برای ارائه داره و شما تقریبا هر طور که بخواید میتونید بیلد خودتون رو با وپن‌های مختلف بچینید و کاملا پلی استایل خودتون رو داشته باشید. حالا جدای از اینکه تا یه جای بازی برسید و برید سراغ مثلا یک سری بیلد یا اسکیل تریا، اینکه هر وپن هر بیلد میتونه چقدر به خصوص رو پلی استایل نه صرفا اعداد تاثیر بذاره، واقعا تحسین برانگیزه. اینجوری بهتون بگم که الان من این همه ساعت با یه وپن بازی کردم، یه وپن عوض کردم کل بازی برام عوض شده بود. اینجوری بودم که چیه نمیتونم اصلا. چالش اینطوری بود که میگفت از این 6 تا وپنی که من بهت میدم انتخاب کن با بیلدی که خودم بهت میدم، برو اینا رو بزن. و واقعا نمیتونستم. اینطوری بودم که این اصلا عوض شد، کل پلی استایل عوض شد، رفتاری که من باید با اون جونور داشته باشم کلا عوض شد، پترنام، تایمینگام، از چی میتونم استفاده کنم یا نکنم. و یک سری جاها به طرز احمقانه اینم میتونم با گیم فایتینگ مثال بزنم که آره مثل گیم فایتینگه، اینجوری که اوکی این اتکی که من دارم مثلا جب میزنم جلوی این کاراکتر هر کدومو باید توی موقعیت و تایمینگ متفاوت بزنم. یکیشو باید وقتی بزنم که طرف گارده، یکیشو وقتی بزنم که داره بهم حمله میکنه. اگه کاراکترم اصلا حالا خودم عوض کنم چی، وپنم عوض کنم چی، اصلا یه چیز عجیب غریبیه. برای من شخص خود من کدوم نسخه بهتره یا کدومو بیشتر دوست دارم؟ مانستر هانتر جنریشن اولتیمیت، گولد یا رایز؟ و بعد بگم همشون به نوع خودشون خوبن و همشون رو دوست دارم. آخه کلا سری بازی مانستر چیزی روش دست گذاشتن که با تقریب خوبی اگه من کور نباشم مشابهش اصلا نیست. و در عین اینکه دوست دارم رقیب داشته باشه و می‌خواستم ببینم چطور اون اثری که ای داد میتونست رقابت کنه که نتونست و نه تنها موفق نشد، بیشتر از 3-4 ماه هم دووم نیورد. سرورهاش خاموش شد و مانستر هانتر بی‌رقیب عملا. اما اینو می‌خواستم بگم که زدم بیراهه. من شخصا دوست دارم به جای اینکه هر مانستر هانتر دقیقاً همون چیزی باشه که نسخه قبلی ارائه میده، فقط خیلی بهتر با کانتنت بیشتر، دایرکشن های مختلف رو امتحان کنه و تو هر کدوم به بهترین نحو عمل کنه. مثلا همین کاری که الان کرده خوبه دیگه. ورلد اومده، بعد رایز اومده، خیلی اکسپریمنتاله. میگیم اوکی حالا قرار وایلدز بیاد و قطعا قراره الهام بیشتر از رایز بگیره. رایز قطعا قراره تاثیرگذارتر باشه تو وایلدز و این رونده رو من دوست دارم، این لوپی که داره رو دوست دارم که نمیاد بگه مانستر هانتر ورلدز 2 ورلدز 3 قرار از یک قطعا بهتر باشه. اون دو هم یه چیزی فقط اون وسطه که یه سه چیز رو امتحان کن. میاد اون دو رو کلن یه چی دیگه میذاره
و سومیش دوباره مثلا اون ورلد رو بهت میده که کلی چیزهاش هم متفاوته. یعنی بیاید بگیم که ورلد فقط میشه اکولوژی، اکسپلور و هانت. ترجیح من اینه در این سه المان اثری از مانستر هانتر بیاد که تو اوج خودش باشه تو همه اینا و 1 سال بعد 2 سال بعد همون نیاد، 5 سال بعد 7 سال بعد بیاد که بشه کلی چیز بهش اضافه کرد. و اگه وایزر قرار اون خلاقیت و چیزهای متفاوت نداشته باشه الکی نسخه دیگه نده و دقیقاً دایرکشن عوض کنه، اکسپریمنت کنه و چیزهای مختلف و توی اون مسیر خودشون تو اون اوج خودش قرار بده و سعی نکنه با یک اثر دل همه مخاطب‌ها رو یک جا به دست بیاره. پس آره من کلیت قضیه رو دوست دارم، هم رایز هم ورد، و با هر کدوم هم به روش خودشون اینا رو بقرار دارم. ولی رایز خیلی بلاین هیت الکی میگیره که قابل پذیرفتن نیست، به خصوص که الان کلا ورد خیلی ترند شده. 1000 تا محتوا که رایز پلی نده ورد پلی بده، ورد بهتره و طرفداری از رایز نمیشه که خب من واقعا نیاز به اینم. خب 4 تا محتوا هم بده و رایز هم خوبه دیگه، ملت فکر نکنن بده. و میگم در کنار ورلد مانستر هانتر رایز هم خیلی کارا رو برای فرانچایز میکنه و خیلی مهمتر از اونیه که اکثرا تصور میکنن و من باور دارم رایز الان قراره تاثیرگذاری بیشتری داشته باشه تا ورد توی وایلدز و ایرادای ورد رو احتمالاً میگیرن، منتها یه سه چیزا امتحان میکنن، یه سه چیزا هم که با رایز امتحان کردن اونجا روش سوار میشن دیگه. احتمالاً بیشتر مشکل هم که باز دوباره توی رایز حل میشه و اگه میخواید کوپ بازی کنید که حتما برید رایز. فکر کنم جلوتر گفتم، حس کنم دارم حرفم تکرار میکنم، ولی توی ورد همون کوآپه و توضیح بازی از یک سری چیزا که به نظر نمیاد صرفا مخفی کردن یا ایستر اگ باشه خودت بگردی پیدا کنی، نه واقعا انگار بعد توضیح میده. متوجه نمیشی که چیزها چه ایمپکتی میتونن داشته باشن، یا شاید من نیست دارم میدم چیزی باز. و میگم تجربه کوآپ بازی کردن انقدر بده تو ورد، انقدر بده که ترجیح میدید تکی بازی کنید، بعد جفتتون تکی برید تو میشن کاتسین رو اکتیو کنید، بعد برگردید کلا با هم برید، یا وقتی به باس رسیدید یه فلیر بزنید که دوستتون بیاد و عملا اون بعد منتظر بمونه و میشه گفت با غریبه بازی کردن راحت‌تر و سریع‌تر با دوستتون. کدوم رو پیشنهاد میکنم؟ والا همش برمیگرده به پرفرنس شما، اما اگه دوست دارید مپ کوچیک و جمع و جورتر باشه، یک سری چیزا مثل کامبت بیشتر تو صحنه باشه، سوار مانستره بشید با مانستره بزنید تو صورت اون یکی، هاپ اوت کنه، یک سری چیزا استایلیش تر باشه، تراورسال خیلی بیشتر حال بده و یک فرمی از گرپل هوک داشته باشه، قطعاً رایز. یه چیز دیگه هم البته هست که رایز ازش رنج میبره که تو وایلز و نسخه بعدی قطعاً این اتفاق نمیافته و اونم محدودیت سخت افزار و محدود کردن خود گیم. حالا منظورم چیه؟ اگه کاملا بیخبر باشید چند تا اتفاق واسه این گیم افتاده که خب باید به همش اشاره کنیم. مانستر هانتر ورلد یه بخش زیادی از پریزی که میشه به خاطر اسکیل و ایمرژنی که تو همه چی داره، به خصوص مپ، اما در کنارش اون چاشنیه گرافیک بازی، گرافیک خیلی خوبی که داره. اما رایز که نسخه بعدیه و بعد ورلز اومده، مشخصا گرافیکش خیلی فرق میکنه. وقتی کنار هم قرار میگیرن کامل مشخصه و دلایل زیادی داره، اکسکلوسیویتی، اجراش روی نینتندو و همین الانش هم میبینید که گیم های خود نینتندو تو چه وضعین یا گیم های دیگه ای که روی اون کنسول میاد. و خب رایز فقط تو بخش گرافیک هیچ، جاهای دیگه هم کمکاری رو میشه توش حس کرد. چند تا دلیل مشخص داشته، لانچ تقریبا بدی داشته و آن فینیشت اومده بیرون که الان قطعا متوجه این چیزا نمیشید مگه اینکه به داستانش توجه کنید و ببینید اوکی این به آخراش که میرسه یهو یه جوری میشه، یه جوری تمام میشه. چیزها حس اون نظم، ثبات یا اون باحال بودن رو نمیدن و چندین بارم تاخیر خورده و به مرور فیکس شده که به خاطر تاثیر کرونا بوده و چیزای این شکلی که اینو گفتم که بگم نسخه بعد قطعا به این مشکل نمیخورن. به خصوص که گفتن حتی اگه مثلا بازی بخواد بیاد بر فرض 1 سال چند سال هر اصلا انحصار نینتندو هم باشه، نینتندو سویچ بعدی قراره اندازه پلی استیشن 4 قدرت داشته باشه و خب این خوبه که باعث نشه گیم ها محدود بشن به هر نحوی یا کمکاری رخ بده یا هر چیز این شکلی. حالا راجع به رایز و کلا سایکلی که مانستر هانتر داره و یه سری بهونه‌ها کلا حذف شه دیگه. خلاصه که آره به اندازه که باید امیدوارم راجع به مانستر هانتر صحبت کرده باشم، چون فکر نمی‌کنم روش دوباره دست بذارم به عنوان محتوا. البته اون موضوعی که میتونم از اثر کمک بگیرم تا راجع به چیزهای دیگه صحبت کنم قطعا استفاده میکنم و بعدن بتونم یک سری پلن براش دارم، چه رایز چه ورلد چه حتی جنریشن. ولی خب سخت هندل کردنشون، به خصوص که کانتنت هم زیاد دارن و راجع به هر سایشون میشه صحبت خیلی زیادی کرد.
همین الانش هم من راجع به خیلی چیزا صحبت نکردم. تو فیلد کامبت، هانت، آرت، چطور فیوز میکنی یه سری چیزا رو. اصلا دیگه خودتون میتونید برید ببینید که چه چنلایی هست که دیلی کانتنت دارن میزنن مانستر هانتر، بعد یک سریاشون فقط از یه نسخه است، 10 سال داره فعالیت میکنه. تو اینجوری چطوری بابا داداش؟ ولی اینطوری بودم که هر طور شده من بعد روی این مانستر هانتر یه ویدئوی نسبتا کامل بدم دیگه. امیدوارم که شما هم راضی بوده باشید و ویدیو کافی بوده باشه. همین دیگه. از این گیم ها تجربه‌ای میتونید به دست بیارید که واقعا جای دیگه پیدا نمیشه. اگه اینکه دراگون دوگما 2 بیاد و مثلا اوف که اونم تازه برای کپکام خیلی جالبه. و شب و روزگار خوش.